سلام به همه دوستای عزیز آیتی. من امیدوارم حالتون خوب باشه. من فرزین نظری هستم و خیلی خوشحالم که با یه جلسه کاربردی دیگه در خدمتتون هستم. امروز میخوایم بریم سراغ یکی از جادوهای ورد به اسم میل مرج یا همون ادغام پستی. بچه ها فکر کنید مدیر منابع انسانی یا اصلا مدیر مدرسه اید و میخواین برای 100 نفر نامه بزنید یا برای یه تعداد خیلی زیادی از افراد میخواین مدرک صادر کنید. اگر بخواین دونه دونه تایپ کنید که خب مغزتون سوت میکشه، کلی ازتون زمان میگیره. اما امروز با یه قابلیتی آشنا میشیم که این مشکل ما رو حل میکنه. قابلیت میل مرج. اینطوریه که ما یه نامه مینویسیم یا یه مدرک طراحی میکنیم، بعد میایم یه لیست از نفرات مد نظرمون رو بهش میدیم و ورد خودش مثل یک فرشته نجات برای همه نامه صادر میکنه یا حالا مدرک صادر میکنه. به عبارت دیگه میل مرج یعنی یه بار طراحی 1000 بار استفاده. حالا میخواد نامه اداری باشه، کارت دعوت باشه یا گواهی پایان دوره، کارنامه و حتی برچسب پستی. حالا که با کاربرد میل مرج یه آشنایی نسبی پیدا کردین، دیگه وقتشه که بدون معطلی بریم این جلسه رو هم شروع کنیم. و قبلش بچه ها لینک کانال تلگراممون رو تو دیسکریپشن و همینطور کامنت اول میذارم براتون برای اطلاع از دوره های دیگمون یا جزوات و فایلا. عضو اون کانالمون هم بشید. لایک این ویدیو هم یادتون نره. دمتون گرم. خب بریم سراغ درسمون. برای استفاده از قابلیت میل مرج ما به 2 فاکتور نیاز داریم. اولیش یه نامه، یه گواهی پایان دوره یا حتی یه کارت دعوته. هیچ فرقی نمیکنه. منظورم یه متن یا فرم اصلیه که میخوایم برای یه تعدادی از افراد صادر بشه. من برای اینکه بهتر متوجه بشین هم یه نامه آماده کردم که این باشه، هم یه گواهی پایان دوره، چون میخوام با 2 روش متفاوت میل مرج رو بهتون آموزش بدم. نامتون رو مثل این چیزی که من اینجا دارم بنویسید با سلام و احترام آقا یا خانم فلانی الی آخر. بعد فیلدایی که قراره تغییر کنن مثل نام، سمت، اسم جلسه، تاریخ، ساعت رو فعلا نقطه چین بذارید یا با آندرلاین مشخص کنید یا اصلا چیزی نذارید. میتونید اسپیس بذارید جلوش. من برای اینکه راحت متوجه جایگاه فیلدهای خالی بشین نقطه چین گذاشتم. دومیش پایگاه داده یا دیتابیسه. ما برای اینکه بتونیم از این قابلیت استفاده کنیم نیاز به یه پایگاه داده داریم که اطلاعات گیرنده های ناممون رو داخلش داشته باشیم. حالا میتونیم این لیست افراد رو یا توی خود ورد بسازیم یا توی یه فایل اکسل وارد کنیم که این دومی رو من ترجیح میدم. به نظر من راحت تره. ولی هر 2 حالت رو بررسی میکنیم تو این جلسه، خیالتون راحت باشه. خب بعد از اینکه فرم اصلیتون رو آماده کردید مثل من، حالا میتونیم وارد دنیای میل مرج بشیم. از کجا بهش دسترسی داریم؟ از تب میلینگز، گروه استارت میل مرج و دقیقاً ابزاری به همین اسم. یه سوال، ما فقط با همین یه گروه آشنا میشیم؟ خیر، با اکثر موارد مهم این تب تو این جلسه آشنا میشید، ولی نه از این بالا، نه داخل خود ریبون، از داخل یه ویزاردی که حالا جلوتر میبینیدش. دیگه بریم سراغش. زمانی که انتخابش میکنید حالات مختلفی رو برای شما در نظر گرفته. میگه اون فرم پایه تو، اون فرم اصلیت، نامه است، ایمیل، پاکت نامه است، لیبل، چیه؟ بی خیال اینا. بهترین راه برای اینکه گیج نشید استفاده از حالت ویزارد یا همون جادوگر مرحله به مرحله شه. پس از بخش استارت میل مرج گزینه آخر یعنی استپ بای استپ میل مرج ویزارد رو بزنید. چرا؟ چون همه این گزینه ها رو تو حالت ویزارد شامل میشه و کار کردن هم باهاش خیلی ساده تره. زمانی که انتخابش میکنید یه پنل سمت راست وردمون باز میشه که 6 مرحله داره. میریم دونه دونه این 6 رو بررسی میکنیم. بریم سراغ مرحله اولش که در رابطه با نوع سنده. یعنی داره ازمون میپرسه رو چه سندی داری کار میکنی، داکیومنت چیه. سند ما چون نامه است همون لتر رو انتخاب میکنیم، ولی علاوه بر این که واقعا داریم روی نامه کار میکنیم، شما اگر بخواین
برای صدور مدرک هم از قابلیت میل مرج استفاده کنید، باز همین گزینه لتر جوابه، باید همین رو انتخاب کنید. Next. استپ دوم. How do you want to set up your letters؟ چطور میخوای نامه ها تو تنظیم کنی؟ میخوام از همین سند فعلی استفاده کنم. Use the current document. دومیش میگه از یه تمپلیت استفاده کن. سومیش میگه از یه داکیومنتی که قبلا نوشتی و سیوش کردی استفاده کن. یعنی یه فایل وردی که تو سیستمت داری و برو از اون استفاده کن. که خب از این گزینه هم جلوتر زمانی که میخوایم از این قابلیت برای صدور مدرک استفاده کنیم انتخابش میکنم، چون اون فایلش رو تو سیستم آماده دارم. پس فعلا گزینه Use the current document رو انتخاب میکنم تا برم سراغ استپ بعدی. مرحله سوم انتخاب گیرنده ها، Recipients، یا همون مرحله ای که ما باید دیتابیسمون رو آماده کنیم. باز اینم 3 حالت داره. اگر لیستی از قبل آماده ندارید، درست مثل شرایطی که ما الان داریم، باید گزینه تایپ نیو لیست رو انتخاب کنید که در صورت انتخاب این گزینه شروع میکنید داخل ورد اطلاعاتتون رو وارد کردن و همینجا همین الان یه دیتابیس میسازین که خب برای این نامه ما دقیقاً از همین گزینه میخوایم استفاده کنیم. اگر فایل اکسلی از قبل آماده داریم و داده هاتون اون توه، باید بیاین سراغ Use an existing list و بروز رو بزنید و اون دیتابیستون رو از داخل کامپیوتر انتخاب کنید که برای مثال صدور مدرک از این گزینه میخوایم جلوتر استفاده کنیم که با این روش هم آشنا میشید. یه گزینه هم این وسط داره Select from Outlook Contacts. اینجا ورد میره سراغ کانتکت های اوتلوک، مثل اسمشون، فامیلیشون، ایمیلشون، آدرسشون، اسم شرکتشون و هر چیزی که تو مخاطبین اوتلوکتون ذخیره کردین. ظاهرا باحاله، ولی فقط به درد کسایی میخوره که واقعا مخاطبینشون رو تر و تمیز و اصولی تو اوتلوک ذخیره کردن و اوتلوکشون روی همون سیستم بالاست، ساینین کردن. باز با این حال انعطاف پذیریش کمتر از اکسله. برای کار سازمانی بزرگ هم معمولا انتخاب درستی نیست، خیلی سراغش نرید. کما اینکه نه من اینجا اوتلوک دارم نه مخاطبینم رو روش مشخص کردم. پس بریم سراغ همون گزینه تایپ نیو لیست. خب بعد از اینکه انتخابش کردید کرییت رو میزنیم و یه ویزارد جدید برامون باز میشه، یه پنجره جدید برامون باز میشه که از ما میخواد لیستمون رو بنویسیم. حالا فیلداش چیه؟ تایتل، فرست نیم، لاست نیم، کمپانی، آدرس لاین 1 و 2 الی آخر. کلی حالته که به درد ما نمیخوره. اصلا ما این موارد رو نمیخوایم تو ناممون به کار ببریم. ما به چی احتیاج داریم؟ این موارد داخل فرممون، مثل نام و نام خانوادگی، سمت طرف، نام جلسه، تاریخ و ساعت. این 5 تا مورد رو میخوایم. پس باید بیایم این فیلدهای اضافی اینو پاک کنیم، فیلدهای خودمون رو اضافه کنیم. برای این منظور کاستومایز کالمز رو میزنم و شروع میکنم دونه دونه دلیت میکنم این موارد رو. بچه‌ها کنترل ای اینجا کار نمیکنه ها، وگرنه خودم همین کارو میکردم. جلوتر گفتم چون میدونم الان تو دلتون دارید میگین چرا همه رو با هم انتخاب نکردی جا پاکشون کنه. بعد بچه‌ها همیشه همه فیلدها رو پاک کرد، آخر 5 تا فیلد جدید اد کرد. همیشه 5 تا اول رو نگه داریم، ادیتش کنیم، اسم اون فیلد مد نظر خودمون رو بنویسیم. هر جفتش هم راحته، ولی من چون دیگه همه رو پاک کردم 5 تا مد نظرم رو اد میکنم. خیلی راحت اد رو میزنم و بعد از اون اسم فیلد مد نظرم رو مینویسم. به عبارتی اسم اون ستون مد نظرم رو مینویسم، سر ستونش رو مینویسم که خب اولیش نام خانوادگی بود. بعدیش چی بود؟ سمت. دوباره اد رو میزنم. بعدیش نام جلسه. بچه ها من که کارم تموم میشه اسم اون فیلد رو مینویسم، اینتر رو دارم میزنم. تاریخ و در نهایت ساعت. حالا که فیلدا یا همون سرستونامون رو مشخص کردیم، اوکی رو میزنم. دوباره برمیگردم سر همون پنجره قبلیمون، با این تفاوت که دیگه لیستمون
دقیقاً همون شد که مورد نیازمونه. حالا شروع میکنم دونه دونه داده هامو وارد کردن. مثلا فرزین نظری، سرپرست فناوری اطلاعات. بچه ها با کلید تب دارم جا به جا میشم بین سلولا. جلسه تعیین بودجه، تاریخشم 25/5/1405. بچه ها اینجا داره برعکس می نویسه، اشکال نداره، زمانی که میاد توی نامه درست میشه ترتیبش. ساعت 10. دوباره تب که بریم سراغ رکورد بعدی. هومن موسوی، سمتش کارشناس تضمین کیفیت، جلسه کالیبراسیون تجهیزات، تاریخشم 26/6/1405، ساعت 13. تایم از این بدتر پیدا نکردم برای جلسه. به همین صورت میریم سراغ رکورد بعدی. بچه ها یه سوتی من دادم اینجا، اینو فقط باید می نوشتم تعیین بودجه خالی جلسه چی میگه. خب بریم سراغ رکورد بعدی. فاطمه حق بیان، کارشناس ارشد کنترل کیفیت. از اونجایی که ایشون هم همون جلسه رکورد قبلی رو دعوته، پس اطلاعات رو با کپی پیست جابجا میکنم دیگه، وقت برای تایپشون نمیذارم. یکی دیگر رو هم بیارم تو این جلسه تعیین بودجه که تنها نباشم. مثلا حسین شعفپور، مدیر تکنیکال. دیگه تعیین بودجه و ما بقیه اطلاعات رو با کنترل سی کنترل وی جابجا میکنم و تمام. همین 4 تا کافیه. هر زمان همه اطلاعات رو وارد کردین اوکی رو میزنید و ازتون میخواد که یه جایی رو توی کامپیوتر انتخاب کنید که این دیتابیستون رو ذخیره کنید. توی همین مای دیتا سورس میگم خوبه، یه اسم براش انتخاب میکنم، همون میذارم لیست و سیف. بعد از اینکه ذخیرش میکنم یه پنجره جدید دیگه برامون باز میشه به اسم میل مرج ریسیپینتس. بچه ها پنجره قبلی که داشتیم اطلاعاتمون رو وارد میکردیم اون اسمش نیو ادرس لیست بود. این دوتا فرق دارن با هم. اونجا داده ها رو وارد میکردیم، اینجا کنترلشون میکنیم. رو داده های وارد شده داریم مدیریت میکنیم. اینجا مثلا میتونیم مشخص کنیم کدوم رکوردایی که داری برای نامت استفاده بشه کدوما نه. تیکشو برداریم دیگه تو فرم اصلی نمیاد. یا میتونیم سورتشون کنیم، منظور هم مرتب سازیه. یا میتونی فیلتر اعمال کنی، میتونی فایند اند ریپلیس انجام بدی، کار این مدلی. حالا من الان هیچ کنم این کارا رو انجام نمیدم که مبحث براتون پیچیده تر از این چیزی که هست نشه، گیجتون نمیکنم. فعلا همین لیست رو بدون تغییر میریم جلو. رو مثال بعدی که در رابطه با صدور مدرکه اونجا براتون توضیح میدم. خب پس حالا که میخوایم این نامه برای همه صادر بشه اوکی رو میزنم. اینجا دیگه تو این استپ کارمون تمومه. پس نکس رو میزنم تا بریم سراغ مرحله 4، write your letter، جایی که باید کار تزریق فیلدامون به فرم اصلی رو انجام بدیم. یعنی تو مرحله 4 یا همون استپ 4 از 6 وقتشه که فیلدها رو سر جای خودشون بذاریم. یعنی اون آیتم های نام و نام خانوادگی، سمت، اون اسم جلسه یا اون تاریخ و ساعت رو تو فرم اصلی بنشونیم سر جاش. چطوری؟ اون قسمتی که میخواید فیلد بشینه سلکت کنید. مثلا من میخوام جای این نقطه چینه نام و نام خانوادگی بشینه، کلش رو سلکت میکنم. حالا اگر شما نقطه چین نذاشته بودین، فقط یه اسپیس زده بودین، یعنی اینجوری بود، اینجا فقط کافی بود نشانگر رو ببرید جلوی خانوم یا آقا، یه کلیک کنید. من اگر این نقطه چینا رو گذاشتم صرفا فقط برای این بود که بدونید کجاها جای خالی بوده، باید با اطلاعات پر می شده، وگرنه اصلا نیازی به نقطه چین یا خط چین نیست.
خلاصه بعد از اینکه محل مد نظر رو انتخاب کردید، از پنل سمت راست گزینه مور آیتم رو انتخاب کنید. فیلد مرتبط باهاش رو که اینجا نام خانوادگی انتخاب کنید و اینسرت. دقت کنید فیلد مد نظرمون نشست تو جای درستش. حالا میریم سراغ مورد بعدی که سمت باشه. بازم به همون شکل. بعد از اینکه همه نقطه چینا رو انتخاب کردم، مور آیتمز رو انتخاب میکنم. فیلد مرتبط باهاش رو که اینجا سمت باشه انتخاب میکنم و اینسرت. حالا 3 مورد باقی مونده دیگه، یعنی نام جلسه و تاریخ و ساعت رو هم به همین شکل اضافه میکنیم به فرم اصلی. کار ساده یه بچه، واقعا چیز خاصی نداره. بعد از اینکه همه فیلدها رو سر جاشون جایگذاری کردیم، وقتشه که بریم سراغ مرحله 5. چیه مرحله 5؟ Preview your letters. پیشنمایش فرم اصلیمونه به همراه اطلاعات دیتابیسمون. دقت کنید رکورد اول دیتابیسمون رو تو فرم اصلی جایگذاری کرده و داره به همون نمایش میده. جناب آقای فرزین نظری با سمت سرپرست فناوری اطلاعات الاخر. این پیشنمایش رکورد اولمونه. حالا اگر این دکمه های سمت راست ریسیپینت رو بزنید، میتونید پیشنمایش فرم اصلی با رکوردهای بعدی رو هم ببینید یا حتی برگردین به رکوردهای قبلی. از این پایین هم از گزینه Edit Recipient List میتونید دیتابیستون رو ادیت کنید. اگر موردی بود اضافه یا کم کنید که خب گفتم جلوتر با موارد این بخش آشنا میشیم. اگر تو پیشنمایش همه چیز اوکی بود، نکست رو میزنید تا وارد مرحله آخر بشیم. مرحله 6 اسمش Complete the Merge، یعنی تکمیل ادغام. دیگه اینجا مرحله ای هستش که تمامی تنظیماتی که تو مراحل گذشته انجام دادید، اهم از انتخاب فرم اصلی، وارد کردن داده ها به دیتابیس و درج فیلدها، تبدیل میشه به خروجی نهایی. حالا از این خروجی نهایی به 2 شکل میشه استفاده کرد. یا مستقیم پرینتشون کنید که خب زمانی که انتخابش میکنید 3 حالت برای پرینت براتون در نظر میگیره که گفته یا از همه موارد پرینت بگیر، یا فقط از همین یه دونه رکورد فعلی پرینت بگیر، یا از یه صفحه تا یه صفحه خاص رو پرینت بگیر. خب من همه این داده ها رو وارد کردم که پرینت بگیرم بفرستم براشون دیگه. پس آل رو انتخاب میکنم. اگر پرینتر دارید که خب از اینجا میتونید انتخابش کنید و پرینت. ولی اگر پرینتر ندارید میتونید پرینت تو پی دی اف بگیرید ازش، تبدیلش کنید به یه فایل پی دی اف روی یه فلش، ببرین یه جای دیگه پرینتش کنید یا ایمیلش کنید یا تو واتساپ یا تلگرام بفرستنش برای کسی. من الان ازش خروجی پی دی اف میگیرم. میگه یه اسم برای پی دی اف خروجی انتخاب کن. مثلا اسمشو میذارم نامه دعوت به جلسه. حالا کجا ذخیره‌اش کنم؟ میگم تو همین داکیومنت خوبه جاش. و این هم خروجی میل مرجمون. دقت کنید همه رکوردای توی دیتابیس رو تو فرم اصلی نوشته برامون. یعنی یه بار یه فرم اصلی نوشتیم، یه بارم یه دیتابیس ساختیم و خودش همه نامه ها رو با مشخصات مختلف برامون ایجاد کرده. نیاز نیست این همه نامه رو خودمون بشینیم دستی بنویسیم. خیلی کارمون رو ساده و راحت میکنه. بعد بچه ها اگر فکر میکنید متن نامتون کوتاهه و خیلی فضای خالی زیادی داره کاغذتون، سایز کاغذ رو روی A5 بذارید. الان روی A4 گذاشتم من، برای همین انقدر فضای خالیش زیاده. کما که توی اکثر سازمان‌ها سایز کاغذ نامه هم A5. برگردیم به همون سند اصلیمون تا ببینیم گزینه دومش چیه. گزینه دومش Edit Individual Letters. اگر این گزینه رو انتخاب کنید باز با همون پنجره ای که موقع انتخاب گزینه پرینت بود مواجه میشین که خب با مواردش آشنا شدین. حالا اگر آل رو انتخاب کنم ورد میاد همه نامه هاتون رو توی یه فایل ورد جداگونه برامون باز میکنه. این گزینه به چه کاری میاد؟ میتونید همینجوری سیوش کنید که یه آرشیو داشته باشید که برای کیا نامه فرستادین، یا مهمتر از اون میتونید هر نامه رو به صورت جداگانه کنترل کنید که اگر خواستین برای یه فرد خاصی قبل از چاپ
متنش رو دستی ویرایش کنید، چیزی اضافه یا کم کنید، بتونید این کار رو انجام بدید. همین. حالا میبندمش چون بهش احتیاج ندارم، سیوش هم نمیکنم. بچه‌ها میل مرج 6 تا استپش بررسی شد. معمولا اینجوریه که چه تو آموزشگاه ها چه حالا تو هر دوره‌ای یا روش وارد کردن اطلاعات با همین دیتابیس خود ورد رو میگن، همین مسیری که الان با هم دیگه اومدیم و یاد گرفتین، یا روش وارد کردن داده ها از طریق اکسل رو بررسی میکنن. معمولا یکیشو میگن دیگه، دوتاشو نمیگن. ولی من میخوام برای اینکه بهتر براتون جا بیفته جفت روش ها رو بهتون میگم. پس دوباره همون کارهای قبلی رو باید انجام بدیم، ولی با این تفاوت که تو این سناریو اولا میخوایم فرم اصلی رو فراخوانی کنیم، کارنت داکیومنتی در کار نیست، یعنی فرم اصلی قبل آماده است داخل سیستممونه. دومی که داده هامون هم داخل یه فایل اکسله و میخوایم داده هامون رو از اون وارد دیتابیس ورد کنیم که خب من از قبل یه فایل اکسل برای این کار آماده کردم. اینهاش اینه. شاید بگین ما که هنوز با اکسل آشنا نشدیم. بچه اصلا نیاز به کار خاصی نیست، شما فقط تو سلولا اطلاعاتتون رو به شکل یه جدول وارد کنید. اجازه بدین یه صفحه جدید باز کنم. شما زمانی که اکسل رو باز میکنید با این صفحه مواجه میشید دیگه. خیلی ساده شروع کنید به تایپ کردن. مثلا تو سلول اول مینویسید نام و نام خانوادگی، با اروکی یا همون کلیدای جهت بین سلولا جابجا میشید. حالا تو این سلول می نویسم نام پدر، سلول بعدیش کد ملی، سلول بعدی نام دوره و حالا هر فیلد دیگه‌ای که نیاز دارید رو می نویسید. حالا یه ردیف میام پایین‌تر شروع میکنم اطلاعاتم رو وارد کردن. مثلا سینا حسینی، نام پدر محمد، کد ملیش 1 2 3 4 5 6، نام دوره هم مثلا چه میدونم طراحی دوخت. یکم به سینا جان نمیخوره همچین دوره شرکت کنه، ولی خب جالگه نه. باز یه ردیف میام پایین تر شروع میکنم. هومن موسوی، نام پدر محسن، اینم کد ملیش 1 2 3 4 5 6، دورش هم چه بدونم مثلا مهمانداری هواپیما. همین دوتا نمونه کافیه. فقط میخواستم ببینید چقدر کار ساده ای هستش. من این 12 تا اطلاعاتم هم همینجوری وارد کردم، هیچ کار دیگه غیر از این انجام ندادم براش. این میشه دیتابیس ما تو اکسل. فقط اگر شما داده هاتون تو فایل اکسل درست مثل اینجا، 2 تا نکته خیلی مهمه که قبل از اینکه بریم سراغ خود میل مرج تو ورد بهتره که بدونید. داخل لیست اکسلتون سطر یا ستون خالی وسط داده ها نداشته باشید. مثلا یه ستون این وسط خالی نذارید، مثلا این شکلی. هم سطرها هم ستونا باید پشت سر هم پر از داده هاتون باشن. چیزی این وسط خالی نذارید. در غیر این صورت امکان این که ورد موقع خوندن این داده ها قاطی بکنه هستش، خیلی زیاده. فایل اکسل حتما باید قبلش بسته شده باشه. اگر باز باشه ورد قاطی میکنه یا ارور میده یا لیست رو ناقص میخونه. از این اتفاقا پیش میاد. پس چیکار میکنیم؟ قبل از این که تو ورد بریم سراغ میل مرج اینو باید ببندید. تغییری هم چون روش انجام نداده بودم دونت سیو زدم، قبلا سیوش کرده بودم. خب بریم دوباره تو خود نرم افزار ورد. با کنترل N یه سند جدید باز کردیم قبلا. حالا میخوایم بریم سراغ تب میلینگ و مجددا استارت میل مرج و از اونجا استپ بای استپ میل مرج ویزارد رو انتخاب میکنیم. مرحله اولش میپرسه سند چیه؟ میگم همون نام است، لتره. تو استپ دومش رسیدیم به اینکه سند کجاست. فرضاً من یه نامه به عنوان فرم آماده ساختم برای جلسات، یا مثل این مثال یه گواهی آماده دارم برای صدور گواهی پایان دوره. اصلا نمیخوام اینا رو بسازم که یه دونه آماده دارم، یه دفعه ساختمشون تو کامپیوترمه، میخوام همونا هر سری استفاده کنم. میخوام از داخل سیستمم فراخوانیش کنم. پس توی سناریوی دوم میخوام این سری از یه فرمی که روی سیستمم دارم و سند فعلی نیست استفاده کنم. سند فعلیم که اصلا سفید چیزی ننوشتم. پس گزینه Start from existing document رو انتخاب میکنم تا تو سیستم بگردم دنبال سندی که از قبل آماده کرده بودم. اینها
اینه گواهی پایان دوره، انتخابش میکنم و اوپن. به همین راحتی. این فایل رو من چند روز پیش برای اینکه یه مثال خوب براتون داشته باشم نوشته بودم. هیچ چیز خاصی هم نداره، قبلا با همه مواردش آشنا شده بودین که چطور یه همچین چیزی بسازین تو ورد. نکست رو میزنم تا بریم سراغ مرحله بعد. تو استپ 3 باید لیست نفرات رو وارد کنیم دیگه. سری قبلی لیست رو دستی نوشتیم، این سری میخوایم لیست فارغ التحصیلا رو بهش اضافه کنم، نه که خودم دونه دونه بنویسمش. پس این دفعه گزینه Use an Existing List رو انتخاب میکنم و از قسمت Browse تو کامپیوتر میگردم دنبال فایل اکسلم. اینهاش انتخابش میکنم، اوپن رو میزنم و یه پنجره جدید باز میشه برامون به اسم Select Table. باید اون جدولی که نوشته بودیم رو انتخاب کنیم. اومده محتوای داخل سند اکسل رو چک کرده و گفته اون اکسل یه شیت داره که توش اطلاعاته، که خب بعدا با اینکه شیت چیه و کلن اکسل به طور کامل آشنا میشید. اگر متوجه نمیشید چی دارم میگم نگران نباشید، خودم متوجه نمیشم چی دارم میگم. یه گزینه هم این پایین داره که گفته First row of data contains column headers که تیکش هم خورده، یعنی اون ردیف اول اطلاعات ما شامل سرستونه، که خب بله ردیف اول ما نام و نام خانوادگی و نام پدر و کد ملی و اسم دوره و این چیزا بود دیگه، که خب بله این ردیف هدر به حساب میاد، خود دیتا که نیست. پس تیکشو میذارم بمونه، وگرنه اون ردیف اول هم به عنوان اطلاعات میبینه نه نام فیلد، میارتش داخل خود گواهی پایان دورمون هم میشونتش. خلاصه اوکی رو میزنم و پنجره آشنای میل مرج ریسیپینت رو به همون نمایش میده. اومده محتویات فایل اکسل ما رو خونده و ریختتش تو همون دیتابیس وردمون که شما این محیط رو تو سناریوی قبلی بعد از اینکه اطلاعات رو تو دیتابیس خود ورد وارد کردین دیدین. ولی الان میخوایم با مواردش آشنا بشیم، چون تعداد رکوردامون بیشتره اینجا بهتر متوجه میشید. فرضاً برای یه تعدادی از این افراد داخل لیست نمیخواین مدرک صادر بشه، حالا بنا به هر دلیلی، مثلا دوره رو تصفیه نکرده یا اصلا با قیافش حال نکردید، میتونید تیکشو بردارین، اطلاعاتشو تو فرم اصلی وارد نمیکنه. مثلا من تیک این مورد رو برمیدارم، مثلا امیرحسین تصفیه نکرده دورهشو، در نهایت نباید تو خروجیمون برای امیرحسین مدرک صادر کنه، یادتون باشه آخر سر چک کنیم اینو. بریم سراغ موارد پایین ببینیم اینا چی داره، اینا چی میگن. بچه به یه ستون دوره ها دقت کنید. یکی ICDL گذرونده، یکی CCNA گذرونده، یکی MCSA. بعد پخش و پلاس این دوره ها. من میخوام دوره ها رو کنار هم بیاره ببینم چه خبره. میتونم سورتشون کنم. میام گزینه سورت رو انتخاب میکنم، میگه سورت بای چی، میگم بر اساس نام دوره برام مرتب کن. میگه صعودی باشه یا نزولی، میگم صعودی باشه، از A تا Z مرتب کن برام. اوکی رو میزنم و دقت کنید اومده همه دوره ها رو کنار هم چیده. اینجوری تحلیل داده ها برامون خیلی راحت تره. بعد بچه ها یه زمان هست این لیستی که به شما دادن تعداد گزاره هاش خیلی زیاده، مثلا 200 تا ردیفه، 200 تا رکورده، مثل اینجا 12 تا دونه نیست. بعد به شما میگن فقط برای کسایی که مثلا دوره ICDL گذروندن براشون مدرک صادر کنید، یا توی مثال دیگه فقط برای همکارایی که جلسه مدیران دعوتاً نامه بدین. خب در اون صورت کار شما خیلی سخته، شما بین 200 نفر باید بگردید ببینید کی چی گذرونده، بعد تیک موارد غیر از اون رو بردارید. شدنی نیست دیگه، مگر اینکه زمانتون کیلویی باشه، اعصابتون هم از سر راه آورده باشین. بعد فکر کنید اوکی با همین روش 200 مورد رو بررسی کردید. از اونجا که ما تو ایرانیم، همین که بررسیتون تمام میشه تا میاد اوکی بزنید برید مرحله بعد، همون لحظه برق میره و اونجاست که نقره داغ میشین. پس نمیشه، این راه درستش نیست. راه درستش چیه؟ باید از امکان فیلتر استفاده کنید. به چه شکل؟ انتخابش میکنید، تو بخش فیلتر میایید اون ستونی که مد نظرتونه رو انتخاب میکنید. ما ستون دوره ها برامون مهمه دیگه، انتخابش میکنیم. گفته equal to، یعنی برابر است با دوره‌ای که مد نظرمون بود چیه؟ ICDL. می نویسیمش.
اوکی، و نگاه کنید به همین راحتی داده هامون رو برامون فیلتر کرد. لیست رو تغییر نداده ها، لیست ما همون شکل اول مونده. من فقط گفتم اون گزینه هایی که این دوره خاص رو گذروندن بهم نشون بده که فقط برای اونا مدرک صادر کنم. بعد میتونم برگردم همونجا تو بخش فیلتر، فیلد رو بذارم نان، اوکی رو که بزنم همه اطلاعات رو دوباره برام آورده. خب من که تیک این یه نفر رو برداشته بودم، تیک این یکی رو هم برمیدارم که در نهایت تو خروجی باید اسم 2 نفر از دوره ICDL باشه دیگه، 2 نفرش نباشه. همین دوتا موردی که نخورده رو باید بهمون نشون بده. کار دیگه ای نداریم. نکس رو میزنم تا بریم سراغ مرحله بعد. باز رسیدیم به بخشی که باید جای فیلدامون رو مشخص میکردیم. اینجا دیگه من نقطه چین نذاشتم. چیکار کردم؟ چند تا اسپیس پشت سر هم گذاشتم. نشانگر موس رو میذارم وسط این چند تا اسپیس، مور آیتم رو انتخاب میکنم. موی آیتم، دقت کردید؟ مور آیتم نه، موی آیتم. مور آیتم رو انتخاب میکنم طبق روال سابق و میگم اینجا نام و نام خانوادگی باشه و اینسرت رو میزنم تا برم سراغ بعدی. دوباره ما بین این اسپیس ها رو انتخاب میکنم، مجددا مور آیتم، این سری نام پدر و بازم اینسرت تا بریم سراغ فیلدهای بعدی. این قسمتش ساده است، کار خاصی نداره. تا من این فیلدها رو جایگذاری میکنم چند تا موضوع رو براتون توضیح بدم. یکی این که من مثلا مدرکی که دارم صادر میکنم برای بچه ها 2 زبان است. فیلدهای بخش انگلیسیشو ننوشتم چون ویدیو الکی طولانی میشد. دومی که بچه ها اگر دقت کرده باشین، من هر فیلدی رو دارم وارد میکنم داره به صورت بولد مینویسدشون و قطعا بعدن که داده های داخل دیتابیس بشینه تو فرم اصلی اونم به صورت بولده. الان پریویوشو نشون میده، میبینید خودتون. چیکار کردم که بولد داره نمایش میده؟ هیچ کار خاصی نکردم. قبل از اینکه این فیلدها رو وارد کنم، اونجا که داشتم خود مدرک رو طراحی میکردم این جاهای خالی رو انتخاب کردم، بولد رو از اینجا زدم. نگاه کنید اینها، گزینه بولد روشنه. شما حتی میتونید رنگش رو عوض کنید از قبلش یا فونت و سایزش رو مشخص کنید. من گفتم مثل همین متن باشه، فقط بولد باشه. هم کار خاصی نکردم واقعا. بعد از اینکه همه فیلدها جایگذاری شد دوباره نکس رو میزنیم تا پریویو یا همون پیش نمایش رو ببینیم. حالا رفته روی رکورد 8. بذارید از رکورد اول بهتون نشون بدم چون میخوام راجع به یه نکته صحبت کنم. بچه ها دقت کنید به ترتیب سورتی که انجام داده بودیم داره داده ها رو میچینه تو فرم اصلی ها. اول CCNA، بعد ICDL رو داره نمایش میده و در نهایت MCSA. بعد بچه ها دقت کنید 4 نفر ICDL بودن دیگه، ولی میبینید 2 نفر رو داره برای ICDL نمایش میده چون تیک اون 2 نفر دیگر رو برداشته بودم تا براشون مدرک صادر نشه. این استفش هم تمومه. دوباره نکس رو میزنم تا بریم سراغ خروجیش. پرینت رو انتخاب میکنم، دقیقا مثل نامه قبلی یه پنجره باز میشه. ما سری قبلی آل رو انتخاب کردیم، گفتیم همه پرینت بگید، بازم میذارم رو همون آل بمونه. همه رو میخواستم که تیکشون رو زدم دیگه، وگرنه چرا باید داده ها رو تا این مرحله بیارم بشون. ولی اگر بنا به هر دلیلی پشیمون شدین، مثلا فقط میخواین برای اون 2 نفر ICDL مدرک چاپ بشه، از 1 تا 3 که CCNA بود، 4 و 5 میشه اون 2 نفر ICDL. اینجا می نویسید 4 تا 5، بعد اوکی رو میزنید. نه میذارم رو آل بمونه. دوباره میگم برای من پرینت تو PDF کن. اوکی، یه اسم براش انتخاب میکنم، تو داکیومنت میگم تحویلم بده و تمام. این هم شد خروجی مدارکمون. تمامی ابزارهای مهم و کاربردی تب میلینگز رو طی 2 تا سناریو با هم بررسی کردیم. بچه برای اینکه این ویدیو به دستتون برسه واقعا زحمت زیادی کشیده شده. از نامه و گواهی پایان دوره و اطلاعاتی که از قبل تو اکسل وارد شده بود گرفته تا رکورد و ادیت و آپلود و SEO و گرفتن اوکی ویدیو از MCN،
یعنی ویدیو تا ساخته بشه برسه به دستتون خیلی زمان برای پر زحمته. لطفاً به احترام زحماتی که کشیده میشه لطفاً ویدیو رو داخل همین کانال یوتیوبمون ببینید و خواهش میکنم ویدیوها رو تحت هیچ شرایطی دانلود نکنید. دمتون گرم. و برای اطلاعات بیشتر از دوره های دیگمون و جزوات و فایلای این دوره حتما کانال تلگراممون رو که تو دیسکریپشن و کامنت اول براتون لینکشو گذاشتم جوین بشین بچه ها. دمتون گرم. حتما پای سیستماتون تمرین کنید مباحث این جلسه رو و اگر سوالی داشتید کامنت بذارید، سعی میکنم همه رو جواب بدم. مرسی که تا انتهای این ویدیو همراه من بودید. لایک و سابسکرایب فراموش نشه که برای رشد کانالمون به حمایتتون نیاز داریم. مراقب خودتون باشید و تا جلسه بعدی فعلا خدا نگهدار.